و مرد در محیط خانواده نقش‌های متفاوتی دارن. این دلیل برتری نیست. حالا مثلا هزینه خانواده به عهده مرد، دلیل برتری نمیشه. فرزند آوری به عهده زنه، این دلیل برتری نمیشه. اینا هر کدوم یه امتیازی است که دارن. حقوق زن و مرد در این آیه ها محاسبه نمیشه. حقوق یکسانی دارن. این هم در قرآنه. ولهن مثل الذی علیهن. حقوق زن و مرد در خانواده یکسان. یعنی خانواده اگر از لحاظ حقوقی نگاه کنیم، دو فردی که از لحاظ حقوقی یکسان هستن دارن با هم زندگی میکنن، یکدیگر رو تکمیل میکنن. البته از لحاظ عاطفی یه خصوصیاتی زن داره. در مورد زنان پیغمبر فرمود المرأة الریحانه و لیست بقهرمانه. زن رو مثل گل در داخل خانه باید بهش نگاه کرد. گل رو باید مراقبت کرد، از تراوت او، از بوی خوش او. فضا رو باید معطر کرد و استفاده کرد. از لحاظ عاطفی، از لحاظ حقوق یکسانه.